دوباره یک سریال با مفاهیم علمی. این بار هم علم انگار موتور تخیل انسان رو روشن کرده. تصور کن خودت رو هم مجردی هم متأهل، هم موفقی هم ناموفق. این بیشتر به یک فانتزی، به یک خیال میمونه. اما مکانیک کوانتوم نظر دیگه ای داره، این که خیلی این قضیه هم تخیلی نیست. سلام، به سینمازیست خوش اومدین. من حمزه‌ام و میخوام توی این برنامه نکته‌ای بگم برای درک بهتر مینی سریال دارک متر. اول اینکه فیزیک کوانتوم توی این سریال چه نقشی داره، بعد این مینی سریال چطور به اون میپردازه و سوم به تقابل اصلی این سریال میپردازم و اینکه این فضا رو قبلا توی چه فیلم و سریال هایی دیدیم و در آخر این برنامه هم میخوام یک نکته علمی بگم و با استفاده از اون یه پیش بینی بکنم در مورد ادامه روند این سریال. توی این برنامه اسپویل ندارم و سعی کردم به همون خلاصه داستانی که تو سایت ها اومده اکتفا بکنم. بنابراین اگه این سریال رو ندیدی با خیال راحت میتونی تا آخرش رو تماشا بکنی و تصمیم بگیری اینکه شروعش بکنی یا نه. و اگر همین دو قسمتی که منتشر شده رو تماشا کردی، نکته هایی تو دستت داشته باشی که برای ادامه قسمت ها میتونن کمک کننده باشن. بفرمایید. کاراکتر اصلی این سریال یعنی جیسون یه فیزیکدانه که رده کاری بالایی نداره. یک استاد دانشگاه متوسطه که گویا بین دانشجوام خیلی محبوب نیست، اما طرف یه دانشمند کاردرسته و یک تئوری حسابی هم داره. این تئوری خفن چیه؟ تئوریش ربط داره به ماده تاریک که یه مفهوم مربوط به مکانیک کوانتوم. این مفهوم تا جایی که من فهمیدم درباره احتمال وجود توامان چندین حالت از یک چیز در زمان واحد. طبق فیزیک کوانتوم مسئله جابجایی یعنی قابلیت یک کوانتوم برای اینکه همزمان در دو حالت متفاوت قرار بگیره. آزمایش معروف گربه شرودینگر که توی قسمت اول بهش پرداخته میشه، جایی که دانشجوها دیگه گوش نمیکنن و جیسون انگار داره برای خودش توضیح میده، همین رو میگه که گربه توی جعبه همزمان هم مرده است هم زنده. اما سریال ماده تاریک طبق گفته کلیفورد جانسون که مشاور علمی هم کتاب و هم سریال بوده، خیلی ربطی به مفهوم علمی ماده تاریک نداره، بلکه یک استعاره برای احتمال وجود داشتن همزمان چندین ورژن از ما که انتخاب‌های متفاوتی کردیم در طول زندگی. این مثال شاید راهگشا باشه. وقتی توی سالن سینما یا تو سالن تئاتر نشستیم، قبل از اینکه کار شروع بشه، وقتی همه فضا تاریکه، قبل از اینکه نور بیاد، ما با بی نهایت احتمال مواجهیم. اینکه اثر میتونه مربوط به زمان گذشته باشه یا زمان حال، میتونه مربوط به یک فضای فانتزی باشه یا یک فضای کاملا رئال. اون تاریکی سالن آبستن بی نهایت احتماله. ماده تاریک رو باید اینطوری فهمید: داستانیه درباره جهانهای موازی. ما با هر انتخاب به ناچار امکان زیستن انتخابهای دیگر رو از خودمون میگیریم. نمیتونیم اونها رو تجربه بکنیم. اما طبق نظریه مکانیک کوانتوم هر چیز میتونه همزمان در حالتهای متفاوتی از خودش وجود داشته باشه. مثلا من متأهل و من مجرد، من موفق و من ناموفق. آره، بریم ببینیم این سریال چطور به این قضیه میپردازه. Here we go. Wait for this. To my extraordinary wife, Daniela, I do not deserve you. That's true. همونطور که گفتم، جیسون یک استاد میانمایه دانشگاهه که مطالب پیش پا افتاده فیزیک رو به دانشجوهاش میگه، در حالی که یه دانشمند واقعا کار درسته. چرا توی کارش انقدر متوسطه؟ چون در گذشته تصمیم گرفته یک مرد خانواده متعهد باشه. به خاطر خانواده و بچه از خیلی از پیشرفت‌های علمی گذشته و به قول خودش تصمیم گرفته در میانسالی
بین اونایی باشه که دوستش دارن و دوستشون داره، نه یک آزمایشگاه سرد و بیروح. اصل قضیه اینه که توی مولتیورز یا جهانهای موازی یه نسخه دیگه از اون وجود داره که خانواده رو انتخاب نکرده و عمرش رو پای تحقیقات علمی توی آزمایشگاه‌های علمی کرده و الان آخر موفقیته. سال قبل مارول یک فیلم سینمایی تولید کرد که خیلی سر و صدا به پا کرد و تونست جوایز اصلی اسکار رو ببره. Everything Everywhere All at Once، یکی از فیلم‌های مورد علاقه من. جهانی که این سریال داره خیلی شبیه به جهانیه که اون فیلم ساخته بود. البته اون فیلم علمی نیست، اما به دنبال کشوندن مفاهیم مربوط به مولتیورز به مسائل روزمره زندگیه. توی اون فیلم مسئله اصلی درک جهانهای متفاوتیه که هر کدوم از آدم‌ها دارن. مشخصاً و مسئله اصلی توی اون فیلم جهان متفاوت یک مادر با دخترشه. توی این سریال به یک مفهوم خیلی ساده تر کار داره: تعادل بین کار و زندگی. دارک متر هم یک درام پیچیده مولتیورزیه در مورد یک خانواده معمولی. نرفته سراغ کهکشان‌های دیگه، نرفته سراغ ابرقهرمان‌ها مثل این نسخه آخر اسپایدرمن، نرفته سراغ مسائل سیاسی و امور کلان، بلکه پای این چیزها رو به زندگی روزمره باز کرده. انگار میخواد با علم و قواعد علمی تخیل بیننده رو به کار بندازه در مورد این که اگر فلان موقع انتخاب دیگه‌ای میکردم چطوری میشد. دارک متر داستانیه در مورد چی میشد اگه های زندگی. توی این سریال نظریه های علمی تبدیل میشن به چیزی مهیج، خیالانگیز و حتی سکسی. سریال با کتاب فرق میکنه. طوری که من فهمیدم توی کتاب فقط به زاویه دید جیسون اکتفا شده، اما توی سریال همونطور که میبینیم سراغ زاویه دید دنیلا و جیسون شماره 2 هم میره. به نظر من همین زاویه دید چندگانه کمک زیادی کرده برای درک جهانهای موازی و چندگانه. توی سریال با صدای یه بشکن از یک جهان به جهان دیگه پرتاب میشیم، همینقدر سریع. البته این حرفا به این معنی نیستش که با یک سریال پر از مفاهیم خسته کننده علمی مواجهیم. بلیک کروچ نمیخواسته مخاطبش رو با این مفاهیم ملول بکنه یا هی بزنه تو سرش که تو چطور چون این چیزهای پیش پا افتاده ای رو نمیدونی. مفاهیم مکانیک کوانتوم رو مثل یک دراگ، مثل یک ماده مخدر فرض کرده که وقتی زیر تأثیرشی وارد یک راهروی بی انتها میشی که بی نهایت در داره و هر کدوم از این درها به یک حالت از زندگیت باز میشه اگر انتخابهای دیگه ای میکردی. این سریال هشدار دهندم هست. یه چیز توی مایه‌های سریال بلک میرور که جنبه تاریک پیشرفت‌های تکنولوژیک رو نشون میده. مدل اوپنهایمر که تبعات ویرانگر کشفیات علمی رو به تصویر میکشه. هر امکان جدیدی توی علم و تکنولوژی درهای جدیدی باز میکنه. بعضی رو به رفاه و رهایی و بعضی رو به تقابل و تباهی. تقابل اصلی توی این سریال بین دو ورژن از یک نفره. یک نفر توی دو جهان موازی، بین جیسون و جیسون شماره 2. جیسون موفق میاد تا جیسونی که اهل خانواده است رو پرتاب کنه به یک جهان دیگه و خانواده اون رو از آن خودش بکنه. توی همون میانه قسمت اول جیسون متوجه این قضیه میشه و از همونجا سفر اودیسه‌وار خودش رو شروع میکنه برای بازپس گرفتن همسر و پسرش که عاشقشونه. اودیسه هومر یک داستان اسطوره‌ای مربوط به یونان باستانه که درباره یکی از سرداران بزرگ جنگ ترواس، سردار فاتح یونانی به نام اودیسئوس که بعد از فتح تروا میخواد به سرزمین خودش یعنی ایتاکا برگرده، اما در راه برگشت مثل هفخان با موانعی مواجه میشه که باعث میشه این
سفر بازگشت 10 سال دیگه طول بکشه. از اون طرف همسرش هم دائم داره از زیر فشار بزرگان ایتاکا برای ازدواج مجدد شونه خالی میکنه و پسرش هم داره تلاش میکنه تاج و تخت پدرش رو تحت الحفظ نگه داره. اینجا هم جیسون در تلاش جهانش رو پس بگیره، نمیخواد ورژن دوم خودش قاپ دنیلا رو بدزده و پسرش رو با تعالیم خودش بزرگ بکنه. یعنی اینجا یه جنس تقابل داریم که کمتر توی عالم سینما و تلویزیون دیدیم. دشمن من خود منم، یک ورژن از من که انتخاب‌های دیگه‌ای کرده، اولویت‌های دیگه‌ای داشته و چیزهای دیگه‌ای می‌خواسته. این زندگی همه ماست. هممون با آرزوها و حسرت‌های زیادی روزمون رو به شب میرسونیم. سینما این بار هم تبدیل به شهر فرنگ میشه تا به ما نشون بده چطور هر انتخاب ما از ما یک موجود کاملا جدید میسازه، یک نسخه کاملا متفاوت. این سریال قراره به موضوع جذابی بپردازه، به یکی از معماهای بشری، به زیستن انتخابهایی که نکردیم. I want my life back. Do you ever get that feeling? Wanna kiss and hug her? Do it now. Tell her you love her. یه نکته علمی هم بگم که احتمالاً در ادامه روند سریال تاثیرگذاره و میشه باشه یک چیزایی رو پیش بینی کرد که اگر این پیش بینی درست از آب در بیاد این درام حتی پیچیده تر هم میشه. توی علم فیزیک یه اصطلاح مهمی هست به نام ابزرور افکت یا اثر ناظر. اثر ناظر به تأثیر عمل مشاهده بر پدیده مورد مشاهده گفته میشه. اغلب ابزارهای اندازه‌گیری برای انجام کارشون ناخواسته بر چیزی که اندازه‌گیری میکنن تأثیر میگذارن. توی بیشتر موارد میشه با استفاده از ابزارهای دقیق‌تر و فنون بروزتر این اثر رو به حداقل رسون. اما توی مکانیک کوانتوم که با ذرات خیلی ریزی سر و کار داره این اثر رو نمیشه کم کرد و باید اثر ناظر رو جزوی از قضیه به حساب آورد. خب حالا جیسون شماره 2 از یک جهان دیگه وارد جهان جیسون میشه و طبعا اینجا یک آشوبی به پا میشه و از طرف دیگه جیسون هم پرتاب شده به دنیای اون و قاعدتا اونجا هم بی‌نظمی به وجود میاد. اگه به تریلر کار یک نگاهی بیاندازیم نماهایی میبینیم که بیشباهت به فیلم اینسپشن هم نیستن، جهان داره از هم میپاشه و احتمالاً مربوط به همین اثر ناظر. پیشبینی من اینه که این آشوب توی دنیای جیسون از طریق دنیلا اتفاق میفته، به مرور شک میکنه به این که این جیسونی که باهاش در ارتباط شوهر واقعیش باشه متوجه تغییر حالتاش میشه و آشوب از این طریق به وجود میاد و رفتن جیسون به جهانهای متفاوت باعث میشه که کم کم این جهانها در آستانه فروپاشی قرار بگیرن. And I can never go home. با این دوتا قسمت خیلی نمیشه در مورد این سریال اظهار نظر کرد، فقط میشه گفت دست روی نقطه جذابی گذاشته، ایده جذابی داره و باید منتظر موند تا قسمت‌های بعدی رو دید و دربارش صحبت کرد. من این انتظار رو به جون میخرم. شما رو نمیدونم، لطفاً نظرتون رو با من در میون بگذارید. ممنونم.